درود، حالتون چطوره؟ خیلی خوش اومدین به چنلمون و خیلی خوش اومدین به قسمت بعدی آموزش زبان زرتشتی. از ایناست که قرار تا حالا طول بکشه دوستان. به هر حال یه زبان جدید داریم یاد میگیریم. بزنید بریم برای ادامه آموزشا. خب حالا تو فعل خوردن بودیم. خب گذشتهش گفتیم، حالش هم گفتیم. حالا مثلا داریم میگیم من دارم میخورم که شما گفتیم میشه مضارع استمراری. خب یه نکته بگم. بله. دوستان خدا شاهده معادل فارسیش یا نیست یا من بلد نیستم. یعنی ما هم بلد نیستیم. مضارع استمراری اینا بمون. اگه معادل فارسی شما بگم حال در حال اتفاق افتادن مثلا حالا نمیدونی واقعا چیه. خب مثلا خب من دارم میخورم، من که میشه دارم خب میشه دوره. دوره دو یا دو دوره خب. دوره دوره میخورم خره درو خره. حالا دوره خره. خب ولی جالبش هم اینه که آقا اوعه که میخورن او میشن. من اینا رو نمیدونستم، الان دارم میفهمم. ما دوره ها ولی ما میگیم درو خره. خب. چون اینجا اگه میخوام بگم من دارم بگم دوره. خب حالا اینجا چون بعدش مثل که ای میاد ما تو میشکنیمش میشه او درو خره. چون اوعه یهو خیلی سخته درو خره. اینا نکته است. این هیته فکر کنم پس خیلی با زبان عربی فرق، چون تو عربی اوعه جابجا بشه کلا همچی میتونه. نه درو خره. ولی اینجا اصلش به این دوره است. من دارم دوره. تو داری تا دوره. خب خره دوباره. آره تا دوره خره. خره بود. آره خره. ببین میخوری میشه خره. او دارد میخوره. این دورا خرا. ما همه اینا رو میکنیم دورو. ولی داشتم و اینا این نامه من دارم دوره تا دوره این دورا. خب مثلا ما دورو خریم. ببینید اینجا فعل یه جوریه، ما نمیدونم تو فارسی چی بهش چی میگن. خب یه نکته اصلا من اول اینجا بگم. ببین پس ما داریم فعلا دارم رو میگیم. خب من دارم اینا فعلا خوردن رو پاک کنید که بدون بگم. خب ببین من دارم میشه دوره. تو داری تا دوره. خب او دارد این دورا. خب ما داریم میشه مو دوریم. شما دارید میشه شمو دورید. الان داره شبیه میشه. شمو دورید. آنها دارند ایه دورند یا ایه دورن. دورن. خب حالا اگه میخوام بگم من دارم میخورم، خب تو زبان ما میشه درو خره. تو داری میخوری تا درو خره، همه میشه درو. خب او دارد میخورد میشه این درو خرا. ما داریم میخوریم ما درو خریم. شما دارید میخورید شما درو خرید. آنها دارند میخورند یه درو خرند. حالا من نمیدونم تو فارسی این چه جوری شد که اینجوری شد. فقط برای خوردن یا مثلا یه فعل دیگه مثلا من دارم میرم دروشه تا دروشه این دروشو ما دروشیم یه همش یکسانه. پس در ماضی مضارع استمراری اون فعل داریم که داریم میگیم میشه درو در واقع. همه تو تمام ضمایر میشه درو. یه بار دیگه من بگم من دارم میخورم درو خره. تو داری میخوری تا درو خره. او دارد میخورد این درو خرا. ما داریم میخوریم ما درو خریم. شما دارید میخورید شما درو خرید. آنها دارن میخورن یه درو خرن. حالا میخوام بگم من دارم تو داری. اینم بگم که گیج نشن. من دارم دوره. تو داری تا دوره. مثال میزنم. مثلا من کتاب دارم. به کتاب میگیم کتاب. من کتاب دارم کتاب دوره. تو کتاب داری تا کتاب دوره. او کتاب دارد این کتاب دورا. ما کتاب داریم ما کتاب دوریم. شما کتاب دارید شما کتاب دارید. آنها کتاب دارن یه کتاب دورن. این از اینجا به بعد میشه یه مقدار چیز کرد چون خیلی شبیه میشه. یعنی چیزش دوریم شبیه داریم. بله. بعد اونجاهاش یه مقدار هنوز داری کار داره. نه دیگه دوره دورا. خب به همون دارم داری دارد. داریم دارید دارند. فعل دارم رو که گفتیم. حالا گذشته دارم میشه داشتم. خب من داشتم. خب ام داشت. تو داشتی تا اد داشت. مثل اون فعل بودن و اینا که تا اد داشت. او داشت این اش داشت.
اش داشت. وقتی که گذشته میشه این آره. تهش مثل همه مثل همه. ما داشتیم مو داشت. آها مو داشت. شما دو داشت. داشت. آره. یه شو داشت. ببین اگه تو گذشته باشه ام اد اش مو دو شو فعل ثابته داشت. خب پس مثلا میخوایم بگیم که مثلا من مثلا کتاب داشتم. کتابم داشت. تا کتاب اد داشت این کتابش داشت. ما کتاب مو داشت. شما کتاب دو داشت. یه کتاب شو داشت. بله. حالا یه جمله دیگه مثال بزنیم. مثلا داشتم مثلا بگید من بگم سیب داشتم. صاف ام داشت. تا صاف داشت این صاف اش داشت. ما صاف مو داشت. شما صاف دو داشت. یه صاف شو یه صاف شو داشت. شو داشت. کم کم هم شما زبان ما یادتون میره هم نه ما یادمون نمیره شما خیلی راحت باشه. خب حالا میخواید مثلا چند تا واژگان را بگیم مثلا مثل اعضای خانواده که شما فرمودید. خب آره پاکش کنید. ما به مادر میگیم موزر. خب موزر. بله موزر. به پدر میگیم پزر یا پزر. پزر. چرا حس میکنم باید با دالزال بنویسم؟ بله شما بنویسید موزر. مزر نه موزر. پدر میگیم پزر. ببین این جالبه. حالا تو واژگانمون نه پزر. حالا شما ببین پزر ببین نه کامل پزر نیست پزر هم نیست پزر. خارجکی طور میشه پزر. خب ببین ما خواهر همون خواهر میگیم. خب چون ببین ما به زبان فارسی داری که الان ما صحبت میکنیم. ببین قدیما شاید یه چیز دیگه میگفتن. خب ما ولی دیگه چون راحت تر شده مثلا میگیم خواهر. خب برادر میگیم بزوزر. بزوزر. زر. خب دختر خب میگیم دوت. پسر میگیم پر. همون پور خودمون پر. ما میگیم پر. خب ببین مادر بزرگ قدیمیا میگفتن ممس. خب ممس یعنی بزرگ. همون واژه به مادرم ممه هم میگیم ما. خب ولی ما خیلی اسم ما میگیم موزر. خب مادر بزرگ بوده ممه مس یا ممس ولی ما الان میگیم موزر بزرگ. خب متوجه شدید؟ نه خیلی شما هم ممس بنویسید. آره ممس هم به کار میبرن. مس نه بد شد پدر ما بابا هم میگیم. خب به پدر ما یه واژه بابا هم داریم. میگیم بابا. بله بابا. ما بابای ما یعنی بابای من هست. یا میگم ببین من مثلا میخوام بگم این پدر مثلا ایشون پدر من هستن. خب مثلا میگم که ایشون یعنی این. خب پدر مها یا میخوام بگم این بابای مها. حالا این دیگه شما پدر و بابا نمیدونم چه فرقی داره. شما حالا نمیدونم. خب پدر چیزتره حس میکنم رسمی. آره. پدر بزرگ خب ما همه میگیم پزر بزرگ. خب ولی بومس هم میگم بابای مس. بومس. آره. خب این میشه مس. خب یه نکته بگم ببین عمه و اینا. خب عمه تو زبان قدیم ما مثلا مادر بزرگ ما بهش میگفت که خاپسر. خاپسر یعنی خواهر پزر. یعنی چی؟ خواهر بابا، خواهر پدر. خب میشکننش میشه خاپسر. ولی ما در حال حاضر بازم میگیم عمه. خب یعنی چون سختمون میگیم خاپسر فلان. خب مثلا نمیگیم میگیم عمه. خاله هم میگیم همون خاله. خب یعنی نمیام حالا من واژه قدیمیش یادم نیست که چی بگیم. ما واژه‌ای که امروز ما زرتشتی صحبت میگیم مثلا این خاله. خامزر نبوده. خاله خامزر مثلا خواهر مادر. نمیدونم. خب حالا مثلا به دایی میگفتیم خالو. این جالبه. خب خالو. خب حالا ولی ما بازم میگیم دایی. خالو شاید شما شنیده باشید. خالو یعنی دایی. آره. عمو هم حالا میگیم عمو. آره شاید یک سه واژه قدیمی تر داشته که ما چون زبانی که حالا صحبت میکنیم میگم خب زبان در حال دگردیسیه. خب ما هم اومدیم کارو مثلا ما هیچ وقت به مادر بزرگ ممس چرا هنوز به کار برده میشه. ممس بومس به کار برده میشه ولی عمه و خاله و حتی ما دایی نمیگیم خالو میگیم دایی عمو. قشنگ همینا به کار میره. مادر ولی میگیم موزر. خب پدر میگیم پزر. خواهر همون خواهر. برادر بزوزر. و ما مثلا میخوام بگیم این
او مثلا این یعنی ایشه، مثلا ایشون، مثلا این خواهر من هست. خب ما خواهرمه ها، ما یعنی میشه این اشاره ای. خب الان یه سوال شد، به آدم این میگین؟ بله ما میگیم مثلا این خواهر من هست. بعد زشت نیست؟ یعنی بد باشه؟ نه حالا ببینید بد نیست که چون گر این به درخت. نه خب شما که مثلا میخوام بگم که یا مثلا ما دقیقاً اینجوریه، مثلا ما خواهرمه ها، یعنی مثلا این خواهر من هست. در واقع حالا تو زبان ما اینجوریه، ما خواهرمه ها، مثلا موزرمه ها، یعنی اون مادر من هست. آره اینجوری مثلا نمیگیم ایشون مادر، مثلا ایشون میشه. ببینید ما در فارسی میگیم ایشان، مثلا احترام گذاشتیم، ولی در زبان ما میگیم موزرمه ها، یعنی اون مادر من هست، نمیگیم ایشان مادر من هستند. مثلا اینجوری نیست. پس اینم از اسم و اینا. پس دختر دوت، مثلا میخوام بگم مثلا شما دختر ایشون هستید، شما دوت این هید یعنی شما دختر اونشون هستید. الان یه سوال، دختر خاله و عمه و دختر، مثلا میخوام بگیم ما دختر خاله، مثلا دوت خاله مه ها، دوت خاله، پر خاله، پسر خاله، دوت خاله، دختر خاله، یا دختر عمو، دوت عمو، پر عمو، دختر دایی، دوت دایی، پر دایی، اینجوریه. بله اینم از پدر و مادر و خانواده. بله. خب یه سری کلمات کاربردی، بله واژگانی که تو زندگی بیشتر به کار میبریم. مثلا یکیش واژه خوراک یا غذاست. ما مثلا اکثر چیزا میگیم آقا چم، همون چیز خودمونه. مثلا میخوایم بگیم که تو مثلا حتی میخوایم بگیم مثلا تو صبونه خوردی، تو صبونه رو خوردی، میگیم تا چم ده خارتا، نمیگیم تا صبونه ده خارتا. به غذا کلا میگیم چم، همون چیز خودمون. یعنی این کلمه چم خیلی پرکار برده. مثل کلمه خش برای ازیا که ما هم به کار میبریم. خش یعنی حالت خوب و خوشگل و همه چی داره، خب حالت مثبت داره خش که تو زبان ما هم هست. این کلمه چوب هم خیلی مهمه. خیلی مهمه. مثلا دارم میگم شما الان مثلا میخوام بگم که آقا نهار را خوردی، خب میگیم مثلا شما چوم دو خارتا، به زبان فارسی که ترجمه میشه شما چیز خوردی، ولی تو زبان ما خیلی معنیش گسترده داره. شما چوم ده خارتا این الان چون از که مثلا ظهر هستیم، خب شما نهار خوردی، دقیقاً این معنی میده. پس چوم خیلی از چیز مهمیه. حالا آب میگیم اوو. بله اوو. این در خیلی از زبان‌های دیگه، حالا در لوری، در کردی شاید بگن اوو. هوا که خیلی ساز هوا. نه هوا. نه اینقدر کشید نی هوا. هوا. آره. تش. بله همون تش، هم خیلی هم میگن تش. خب خاک هم میگیم خوک یا خوک. ببینید این خوکه، خب یعنی نه او کامله، یه جور ببین خوک. حالا نمیدونم تلفظ من درسته. خوک من مثلا میکنم چجوری بنویسمش. میگم چون گفتم این زبان نوشتاری نبوده. چرا؟ چون ریشش اگه در زمان پهلوی و اینا زمان ساسانی حساب کنید، چون اونا اوه کشیده، اوه کوتاه اینا داشتن، خب تو نوشتاری می نوشتن. ولی ما دیگه چون نوشتاریش یاد نگرفتیم، برای همینه که این اوهای ما خیلی با اوهای شما فرق داره. مثلا نمیگیم خوک. یه اوقاتیه یه جوره. خب حالا گرسنه میشه واشنه. بله واشنه. میخوام بگیم مثلا گرسنه هستی، تا واشنه. خب تو میشه تا، گرسنه میشه واشنه، هستی یعنی تا واشنه. مثلا میخوام بگیم او گرسنه هست، این واشنه ها. یا میخوام بگیم مثلا مایی که الان اینجا هستیم، واسه نفری که اینجا هستیم گرسنه هستیم، ما واشنهیم. ما واشنهیم. الان میخوام تون بگیم ما واشنهیم. شما واشنهید، یه واشنهن. بعد الان گفتی مثلا بخوایم بگیم غذا چی داریم. چون آفرین. مثلا میخوام بگیم که شما از من میخوای بپرسی که ناهار، اصلا سوال شما اینه ناهار چی دارید؟ خب به زبان ما میگه چم چی دارید؟ چی بوشه چی؟ همون چی خودمون. ناهار چی دارید دیگه؟ چم چی دارید؟ نمیگی نهار چی دارید، چم چی دارید. خب اینجا چون ما الان از که ظهر هستیم خودمون میفهمیم منظور شما ناهاره.
اگه نزدیک شام باشه چون چی دارید یعنی شام چی دارید. صبح باشه میفهمید صبحونه است. ما میفهمیم میگم کاربرد کلمه چوم خیلی بالاتر از اون چیزی که مردم فکر کنن. مثل کلمه خشه. خشم ناکن یزدیا معنیشو میفهمم ولی افراد غیر شهرهای غیر یزدیا خوب نمیفهمن که مثلا میخوام مثلا بگیم این خیلی خشه. خب یعنی ما منظور که این خیلی آدم خوبیه. خب یکی مثلا یه دختری میبینی خیلی خوشگل میگه این خیلی خشه. خب از اون خوبه اون با خشه اون خیلی مثلا خوشگل فرق داره. خب یا مثلا این غذا خیلی خوشمزه بود ما این غذا خیلی خش بود. خب پس متوجه اینم دقیقاً همینه. خودمون تو جمله میفهمیم که کاربردش چیه. من انقدر از این کلمه های مدلی خوشم میاد. آره چوم. خب حالا کلمه تشنه میشه تاشنه. مثلا میخوام بگم تو تشنه هستی تا تاشنه. میخوام بگم مثلا من تشنه هستم من تاشنه ها. پس واشنه و تاشنه. بله بله. خانه این یکی کلمات خوبیه. خانه ما میگیم کزه همون کده. شما دقت کنید مثلا میگم کد بانو یعنی بانوی خانه ما میگیم کزه. ما بیشتر دیا ز بوده کزه. خب کوچه کیچه. کیچه. آره کیچه. شبیه فکر میکنم خدایا اگر درست باشه نه آره اون که آره اگر درست یادم باشه اون دستکندایی که تو روستای میمند کرمان داریم اون خونه هایی که این چیز تو اون چیزش همین فکر کنم تو هم کوچه های کوچیکش میگفتن اونم میگن کیچه. آره ما میگیم کیچه. اگه درست حالا یادم باشه آشپزخونه یه واژه خیلی قدیمیه یعنی براش به کار بردیم به اسم پکری یا پاکری. پکری بیشتر میگن. پاکریه در واقع. خب حالا این ولی ما الان بازم خودمون زرتشتی‌ها میگیم آشپزخونه. اصلا همونا میگیم. خب چون خیلی کلمه پرکاربردیه تو خونه خیلی مثلا ما در برو تو آشپزخونه آب وردار بیار نمیگیم ما زروشا تو پکری او آشتین بیار میگیم ما زروشا تو آشپزخونه او آشتین بیار. خب حالا پس همون پاکری یا پکری ولی بازم ما میگیم آشپزخونه. خب بزرگ میگیم مس. خب کوچک میگیم کس. بله. یه گی هم همیشه بهش کسوگ هم میگیم. یا نه که نه که. کس. یه گی ببین مثلا میخوام بگیم مثلا این گی تحقیره یه جورایی مثلا کسوگ. چطوری بذارم تموم شد. خب سوگ یه جایی بود که گفتیم کسوگ. آره اینم از این واژگانی که اینجا هست. ما حالا این حرف این شد ما یزدی‌ها کلا همیشه حالا هم بحث تحقیر هم نیست. بعضی جاها وقتی یکی رو دوست داریم مثلا یا خیلی احساس صمیمیت میکنیم باهاش ما که میذاریم که آره بله آره اینا میذارن. حالا این ما گه کسوگ ولی برای بزرگ نمیگیم مسوگ میگیم مس. این کوچک کننده است. دقیقاً بله کوچک کننده است. بله. تا یادم نرفته لطفاً یه کاری هم انجام بدین تو قسمت کامنت ها بین حالا چیزایی که امروز یاد گرفتین بهم بگین که شما کدوم از همه بیشتر دوست داشتین. من خودم همچنان خیلی کلمه روشکیاکا رو دوست دارم بدونم که چه واژه‌ای یا چه جمله‌ای برای شما خیلی جالب بوده. بی نهایت سپاسگزارم از اینکه تا انتهای این ویدیو همراهمون بودین. امیدوارم که یاد گرفته باشید. حتما یادداشت کنید اینا رو دوستان و اگر که چیز خاصی هست فعل خاصی هست کلمه خاصی هست دوست دارید بدونید تو زبان زرتشتی چی میشه حتما تو کامنت ها برامون بنویسیم که از اونجایی که مسلما قسمت های بعدی باید داشته باشه این ویدیو توی قسمت های بعدی آقا مهداد بهمون آموزش ما در خدمتیم. خیلی زحمت کشیدید. قربون شما شاد و تندرست باشید و در پناه خرد سلامت باشید. اگر ویدیومون رو دوست داشتین یادتون نره لایکش کنید به دست بقیه هم برسه. دکمه سابسکرایب هم بزنید که ویدیوهای بعدیمون رو از دست ندین و بدرود.